سلام و درود به تمام شما بینندگان عزیز و هواداران پخت و پز. همچنان که شما میبینید در این ویدیو یکی از خوراک های خوشمزه و یکی از خوراک های آسان آماده می شدگی. جالبتر این است که به گوشتم آماده می شده است و پیشکش شما میکنم. با ما باشید میبینیم که چگونه آماده کرده می شود. البته اکثرا با سبزوات آماده کرده می شود. این محصولات لازمه هست. ما تقریبا اگر پیاز بزرگ باشد یک دانه کفایه هست برای ما. ما کمک کردیم فقط برای نشان دادن. میتونید که شما حجمش رو خود انتخاب کنید. میتونید زیادتر کنید در کاسرولکا، یعنی در ظرف بزرگ میتونید که زیاد کنید و چند نفره که هستید برای آن به اندازه اونها. همچنان که شما دیدید اینجا بایمجان بود، این کدوچه یعنی کدوی خام، پامیدور و نوبت به بلگارسکی یعنی قلنفر شیرین. یک دونه از همه، یعنی از بایمجان یک دونه، از کدوچه و 3 دانه قلنفر شیرین. خوب در یک سکواراتکا، در یک ظرف تقریبا 50 میلی گرم روغن رو میریزیم تا روغن گرم شدن داغ شدن. ما میگذاریم به یک چسناک، یعنی یک دانه تقریبا چسناک رو که چند دانه دارد چیکار همینطور خرد میکنیم و میگذاریم در داخلی روغن سرخ میکنیم، یعنی از چسناک شروع میکنیم و کار ما قفا نماند گفته. و اینجا برنج میگیریم. برنج ما همیشه از دیگر برنج فاطمه و دیگر برنج ها میگرفتیم، این دفعه از برنج بسمتی گرفتیم. خب برنج رو با آب خنک میشوییم. بستگی از برنج ها دارد. برنج های خودمون رو یعنی در تاجیکستان معمولا با آب گرم میشستیم، با آب گرم هم شویم، یعنی هیچ گپ ندارد، یعنی میشود. ولی برنج هایی که در اینجا هست فقط با آب سرد میشود. خب قریب که این سیر پیازی ما یعنی چسنوکی ما سوخته، زود زود ما پیاز رو میگذاریم. پیاز رو هم سرخ میکنیم. در برنج آب میریزیم و ما این را آب جوش میکنیم. برنج رو یک قاشق نمک، کمی زیره تا که خوشمزهش کند و کمی دیگر روغن. اول به هم میزنیم یعنی میکوبیم و کمی دیگر روغن، تقریبا 50 میلی گرم روغن. خوب میگذاریم تا بجوشد، آبش خشک شود. خب پیاز ما تقریبا آماده شد و میگذاریم و قسم دیگر، یعنی گوجه فرنگی رو، پامیدور رو میگذاریم. بعد یعنی ما این خوراک رو، این غذا رو زیاد نمیکوبیم، ما اصلا نمیکوبیم، همینطور میگذاریم تمام. و آتش رو کم میکنیم، یعنی حرارت آتش رو کم میکنیم. این دویم کدوچه هست و سوم میگذاریم بلگارسکی. در هر قبطی که میگذاریم کمی نمک میزنیم، خیلی کم که زیاد شور میشود. در آخر بایمجان، تقریبا این به اندازه یک قاشق چای هست و آب جوش را، آب گرم را میریزیم. زیاد نه، تقریبا 100 میلی گرم، یعنی شما از اندازه خودی ظرفتون بستگی دارد. ما باید این را زیاد پر نکنیم چون که سوس هم یعنی زوز هم در آن میبیاید.
дар зарфи дигар, дар сковородкаи дигар бозам 50 миллиграмм равған ва аз ин паста томате. томате паста, яъне اینو سرخ میکنیم. الکی آب برنج ما خشک شده است و برنج را آماده میکنیم. یک به هم میزنیم و آماده میکنیم برای دم پرتافتن، یعنی دم میگذاریم. خب شما میفهمید که چگونه دم گذاشته میشود. سوراخش میکنیم و میگذاریم در آتشی خیلی پست، یعنی آتش رو خیلی کم میکنیم. میگذاریم با مدتی تقریبا 50 دقیقه، ببخشید 20 دقیقه، از 20 تا 30 دقیقه. انا همین تومات پاستا رو تف میدهیم. اینجا این تباسکو هست، یعنی تندی. این مرچ است، یعنی به اندازه هر کس به اندازه خواهش خودش میاندازد. یعنی تقریبا ما یک قاشقچه انداختیم، ایلوه کردیم. خوب ما اینجا باید که کمی این رو سرخ کنیم و بازم آبی گرم به اندازه 150 میلی گرم آب. خوب این رو به هم میزنیم تا که هضم شود. بازم پریپراو رو فراموش نکنید. کمی پریپراو یعنی ادویه‌جات. و آتش رو کمتر کرده میگذاریم که کم کم جوشد. خب یک قاشق نمک و اینم آماده شد. همچون که گفتیم زوز رو هم در بالای با اون سبزوات اضافه میکنیم. با مدتی از 10 تا 15 دقیقه یا که از 5 تا 10 دقیقه در آتش کم میجوشونیم. الکی آماده شده است، قریب نزدیک شد. خوب این برنج ما هم آماده شد، یعنی 20 دقیقه تمام شد. تمام خوراک ما به همین تمام. شروع میکنیم با کشیدن، یعنی با خوردن. در یک کاسه چای میده، کاسه باشد که به اندازه همون لالی های شما باشد، یعنی طبق های شما باشد. با همین شکل میگذاریم. ما در 4 یعنی ترلکه درست کردیم و انا همین طور در یک گوشش میریزیم. خب میبینیم که چگونه اپتیت نمی بیاید. با درجهش خوشمزه هم هست، خوشخور هم هست. اگر زیادم خورید به خوردنش سیر نمیشید. اگر این خوراک را با گوشت هم آماده کنید خیلی خوب و خوشمزه تر می بیاید. این بود ویدیو امروزه ما و در آخر صلوات رو به پیامبر فراموش نکنید. تا ویدیوهای دیگر، خدا نگهدار شما.